15 سازمان بین المللی خواستار رفع محاصره یمن و باز شدن فرودگاه اصلی این کشور شدند. در بیانیه 15 سازمان امدادرسانی بین المللی ضمن درخواست باز شدن فرودگاه صنعا آمده است، بسته بودن این فرودگاه در سال گذشته مانع رسیدن کمک های بین المللی به یمن شده و هزاران بیمار یمنی نیز از سفر درمانی به خارج محروم مانده اند و جان آنها در معرض خطر قرار دارد. در ادامه این بیانیه آمده است، یک سال از بسته شدن فرودگاه رسمی صنعا می گذرد و امروز میلیون ها یمنی در محاصره هستند و نمی توانند آزادانه مسافرت کنند و یا کالاهای تجاری و ضروری را به این کشور وارد کنند. سازمان های امدادرسانی بین المللی افزودند، شیوع بیماری وبا و نزدیک شدن یمن به حالت قحطی عمومی اوضاع این کشور را وخیمتر کرده و از این رو ضروری است که هرچه زودتر کمک های انسانی بدون هیچ قید و شرط به یمن ارسال شود. وزارت بهداشت یمن نیز اعلام کرده بیش از 10,000 یمنی به علت نابسامانی وضعیت بهداشت و سلامتی در این کشور فوت کرده‌اند و وزارت بهداشت نتوانسته داروی مورد نیاز این افراد را تهیه کند. بر اساس این بیانیه تعداد افرادی که تاکنون در یمن به خاطر مشکلات بهداشت و فقدان دارو جان خود را از دست داده اند کمتر از شمار قربانیان حملات نظامی ائتلاف عربی به سرکردگی عربستان سعودی به یمن نیست. پیش از آغاز هجوم عربستان سعودی به یمن سالیانه حدود 7,000 یمنی از طریق فرودگاه صنعا برای مداوا و درمان خود از کشور خارج می شدند، ولی از بیش از 2 سال پیش تا کنون به سبب جنگ حدود 20,000 یمنی برای زنده ماندن نیازمند مراقبت و رسیدگی های پزشکی هستند. در این بیانیه همچنین ذکر شده که این تعداد بدون احتساب مبتلایان به بیماری وبا اعلام شده است. عربستان سعودی به موازات حملات موشکی و هوایی و بمباران شهرها و مردم بیگناه یمن به محاصره این کشور نیز پرداخته و راه‌های ارتباطی مردم را در خشکی، هوا و دریا مسدود کرده است.